درود بر دوستان عزیز و همراهان گرامی کانال اکسنس فارسی. امیدوارم که خوب و خوش و سلامت باشید و هفته‌های گذشته رو با سودهای خوبی به پایان برده باشید. از سری آموزش‌های کانال اکسنس فارسی در ویدیوهایی که برای شما در قبل تهیه کردیم، ویدیوهای الگوهای کندلی و الگوهای کلاسیک رو عرض کردیم خدمتتون. در حال حاضر الگوهای کلاسیک رو در دست تهیه داریم، آموزش‌هاش رو. چند مورد از الگوهای کلاسیک رو خدمت شما عرض کردم و همچنین تریدهای لایو رو بر اساس الگوهای کندلی که آموزش‌های اون رو در کانال قرار دادم خدمت شما الان ویدیوهاش رو تهیه میکنیم و در کانال قرار میدیم. دوستان گرامی این رو توجه داشته باشید که قرار شد که بعد از تهیه هر کدوم از این الگوهای کندلی و الگوهای کلاسیک، بعد از آموزششون ما ویدیوهای لایو رو داشته باشیم. دوستانی که ویدیوهای لایو رو مشاهده نکردن یا این الگوها رو ویدیوهاشو ندیدن، توجهشون رو به کانال اکسنس فارسی جلب میکنم. برن در پلیلیست های مخصوص هر کدوم از اونها که در کانال قرار گرفته میتونن اونها رو مشاهده بکنن و به صورت ریز و با جزئیات اونها رو ببینن و استفاده بکنن. همچنین ویدیوهای لایو رو بر اساس هر کدوم از اونها تهیه خواهیم کرد و قبل هم چند مورد رو تهیه کردیم و برای دوستان در کانال قرار دادیم. خب یک ویدیوهای لایو فکر میکنم در حال حاضر که من این ویدیو رو ضبط میکنم یکی از ویدیوهای لایو منتشر شده در کانال. ترید لایو با الگوی کندلی همر هستش که حدوداً یک هفته قبل به تاریخی که الان ویدیو رو من تهیه میکنم، تاریخ 25/1/2021 هستش و دوستان این رو دیدن. همونطور که در ترید های لایو عرض کردم خدمتتون و عرض میکنم اینکه ترید لایو همیشه نباید تریدی که ما میزنیم به تیپی برخورد بکنه و باید این رو قبول بکنیم که هر تریدی ممکن هست که نتیجه دلخواه ما رو نداشته باشه و با استاپ ما برخورد بکنه. به هر حال چه به استاپ برخورد بکنه چه ترید ما به تیپی برخورد بکنه، ما اون رو به شما نشون میدیم، چون حقیقت بازار این هستش و دوستانی که قرار تصمیم بگیرن در این بازار فعالیت بکنن باید با چشم باز انتخاب بکنن و بدونن که این بازار هم میتونه سودده باشه و هم میتونه ضررده باشه. پس من هم ترید لایو هم ترید با ضرر رو برای شما نشون میدم و هم تریدی که با سود بسته میشه، هرچند با سودهای خیلی کم. خب صحبت رو کوتاه میکنم. امروز قصد دارم ترید لایو با الگوی کندلی بیرش انگولفینگ رو برای شما نشون بدم. پس ما مستقیما مراجعه میکنیم به نرم افزارمون به نام فارکس تستر که دوستان میتونن این آموزش این نرم افزار فارکس تستر و نحوه ورود دیتا و تنظیمات مربوط رو در کانال اکسنس فارسی در پلیلیست آموزش نرم افزارها مشاهده بکنن. خب ما ادامه هفته گذشته رو انجام خواهیم داد و من از اینجا استارت رو میزنم. خب ما تنظیمات مربوط به چارت رو انجام میدیم. یعنی یک تریدر زمانی که میخواد وارد چارت بشه، این رو متا تریدر اگه فرض بفرمایید زمانی که میخواد وارد چارت بشه، قبل از اون من این رو ببندم، پوزیشنمون رو میبندم. قبل از اینکه بخوایم وارد چارت بشیم و شروع به معامله بکنیم یک سری تنظیمات رو انجام میدیم. به تایم هفتگی مراجعه میکنیم. این خط ها رو من پاک بکنم که از اول دوستانی که نمیدونن مجدد اینها رو با هم انجام بدیم که چارتمون رو هم تنظیم کرده بشه. در ابتدا من به تایم هفتگی مراجعه میکنم و خطوط مقاومت و حمایت رو بر اساس هفته‌های گذشته که دارم رسم میکنم که اینها خط مشی باشه برای ما در تایم پایین تر، مثل 4 ساعت روزانه، 1 ساعت و الی آخر. خب من خطوط مقاومت چند هفته گذشته و خطوط حمایت رو رسم میکنم
چند هفته کافی هست، نیاز نیست که تمام هفته ها انجام بشه. شما میتونید 4 الی 5 هفته رو رسم بکنید این خطوط رو و با اونها به ترید بپردازید. خب ما اینجا چند هفته جاری و 4-5 هفته گذشته رو اینها رو با هم رسم میکنیم. خب فکر میکنم تا اینجا کافی باشه. خب سویچ میکنیم بر روی تایم 1 ساعته، چون ترید های ما بر روی تایم 1 ساعته هستش. خب بیارش انگولفینگ به ما چی میگه؟ آموزش الگوی کندلی بیارش انگولفینگ رو در کانال اکسس فارسی برای شما قرار دادیم. لینکش رو هم بالای صفحه خواهم گذاشت. در این قسمت شما خواهید دید لینکش رو، میتونید مستقیما کلیک بفرمایید و به ویدیوی مربوط دسترسی داشته باشید برای دوستانی که نمیدونن این الگو چه کاری انجام میده. خب ما بیشتر الگوهایی رو تحت نظر قرار میدیم که بر روی خطوط حمایت و مقاومت ما تشکیل شده باشند و اونها از قدرت بیشتری برخوردار هستند. خب حالا ما این الگو رو که در انتهای یک روند صعودی به وجود میاد رو پیدا میکنیم و باهاش به ترید میپردازیم. من دونه دونه کندل ها رو جلو میبرم با زدن اسپیس بر روی صفحه کلید تا به اون الگوی مد نظرمون برسیم. کندلی که میزان بیشتری از کندل های قبل خودش رو پوشش داده باشه از قدرت بیشتری برخوردار هستش. ما این رو میریم تا به اون الگوی کندلیمون برسیم یا بله. خب اگر دقت بکنید در اینجا ما یک کندل هم رد شد. در اینجا ما سایه ها رو در نظر نمیگیریم، این رو مد نظر داشته باشید. بدنه کندل برای ما مهمتر هست، ولی اگر سایه ها مثل این سایه در دل این کندل جا می گرفت قدرت خیلی بیشتری داشت. اینجا میتونیم این رو کندل انگولف در نظر بگیریم، ترکیب این دوتا کندل رو، یعنی این کندل قرمز رنگ، این کندل آبی رنگ رو بدنه کندل رو انگولف کرده، ولی چون که در یک قسم خط مقاومت در نزدیکی خط مقاومت یا حمایت نیست، ما از این صرف نظر میکنیم. حتی اگر درست عمل بکنه و به ما جواب بده بر روی این کندل ما ترید نمیگیریم. خب کندل بعدی رو با هم بریم و ببینیم آیا میتونیم باش وارد معامله بشیم یا نه. خب ببینید ترکیب این دوتا کندل اگر بخوایم این رو بکشیم یک کندل به این شکل میشه. درسته؟ این ترکیب دوتا کندل باعث میشه این کندل آبی رنگ ما رو پوشش بده، یعنی برابر با این هستش، در کنار هم هستش. اینجا میتونیم وارد یه ترید سل بشیم، ولی خب تیپی ما محدود هستش و بیشتر احتمال استاپ خوردنمون وجود داره. ولی خب اینجا رو هم ما صرف نظر میکنیم چون چند تا چیز رو ما نگاه میکنیم. اول اینکه اون کندلمون رو تشخیص بدیم، دوم اینکه رنج بودن بازارمون رو نگاه میکنیم. در پایان یک روند صعودی باید باشه. اینجا ما پایان یک روند صعودی رو نمیبینیم، اینجا بیشتر یک نزول بوده در گذشتهش. اگر دقت بکنید جای نزولی بوده و بازار در یک مستطیل شکلی به صورت رنج بالا و پایین رفته. یعنی ما در اینجا صرف نظر میکنیم. اینها نکاتی هست. درسته اینجا میتونید ترکیب این کندل و این کندل رو، ترکیب این دوتا کندل رو در نظر بگیرید که این کندل آبی رنگ رو انگولف کرده، میتونستید باش وارد بشید و تا اینجا سود بگیرید. ولی خب چون اون شرایط قبلی ما رو برامون ساپورت نکرده ما وارد نمیشیم و صبر میکنیم. بهترین استراتژی در اینجا صبر هستش. خب ما میریم تا به اون الگومون برسیم.
من یک مقدار این رو سریعتر میکنم. خب همزمان روی هفتگیمون هم نگاه میکنیم که اگر کندل جدیدی تشکیل شده بود بتونیم مقاومت و حمایتش رو رسم کنیم. در تایم 1 ساعته ما در روی این خط تقریبا اینجا یک مقاومتی رو ما داریم. در اینجا اگه دقت بکنید من اینجا یه خطی میذارم براتون. اگر اینجا کندل انگولفی تشکیل شد ما باهاش وارد معامله میشیم، چون در اینجا میتونیم این رو یک اصلاح صعودی هم در نظر بگیریم که بتونیم باهاش وارد معامله بشیم اگر کندل انگولف تشکیل شد. خب ببینید شاید ترکیب این چند تا کندل با هم، این 3 تا کندل با هم، یا خود این به تنهایی، این کندل دوجی ما به تنهایی یک الگوی دیگه تشکیل بده و ما بتونیم وارد معامله بشیم. ولی اینجا مد نظر ما، بحث امروز ما کندل بیارش انگولف هست یا کندل انگولف نزولی هستش و در اینجا ما این کندل قرمز رنگ این کندل دوجی رو پوشش داده و ما میتونیم بگیم این کندلمون این کندل رو انگولف کرده، همچنین این کندل قبلش رو هم انگولف کرده. خب ما از اینجا باهاش وارد یک معامله سل خواهیم شد. اینجا سل رو میزنم، همچنین نزدیک خط مقاومت ما هستش و میتونیم باهاش وارد معامله بشیم. تیپی رو در اینجا میتونیم قرار بدیم. من تیپی رو در اینجا قرار میدم و استاپ لاست رو هم در بالاتر از این خط مقاومت یا بالاتر از این کندلی که اینجا تشکیل شد. تیپی رو میتونستیم در روی این خط مقاومتی که شکسته بود هم قرار بدیم. خب دونه دونه پیش میریم. ببینید که در کندل بعدی نزدیک خط تیپی ما شد و شما اگر تریلینگ استوپ داشتین اینجا یا به صورت اسکالپ کار میکردید میتونستید از معامله خارج بشید. ولی ما برای که ببینیم آیا به تیپی ما برخورد میکنه یا تیپی ما رو رد میکنه معامله رو ادامه میدیم، ببینیم کندل بعدمون به کجا میره، تیپی ما رو میزنه یا استاپ ما رو میزنه. خب میبینید بر روی کندل بعد معامله ما رو بستش و این معامله رو با تیپی برای ما بست. ببینیم این معامله با $26 حدوداً 26 پیپ، بله دقیقاً 26 پیپ برای ما تیپی در بر داشت. خب اینجا همونطور که عرض کردم کندل انگولف پایان یک روند صعودی اگه در نظر بگیریم یا یک اصلاح صعودی و وقتی که اون کندل برای ما ظاهر شد، بعد از ظاهر شدن از ابتدای کندل بعد میتونستیم باهاش ورود بکنیم و احتمال خیلی زیاد تا این سطح هم بیاد. ولی خب ما تیپیمون رو گرفتیم و اومدیم بیرون و منتظر موقعیت بعدی برای خرید یا فروش خواهیم بود. حالا من این رو ادامه میدم ببینیم به کدوم نقطه برخورد خواهد کرد. بله عاقلانه ترین روش این بود که در همون مقاومت اول با همون مقدار سود از معامله خارج بشیم. خب اگر دقت بکنید برای معامله بعدی هم ترکیب این 3 تا کندل، البته این کندل یک مقدار از بالای این کندل رو نپوشونده و ما نمیتونیم بگیم بهش که کندل انگولف هستش. اگر دقت بکنید از این کندل آبی رنگ یا کندل صعودی ما یک مقدار بالاتر هست و این 3 تا کندل نتونسته کامل بدنه این کندل ما رو بپوشونه، ولی احتمالش هست که از اینجا به صورت ریزشی باشه و تا اولین مقاومت موجود
به ما تیپی رو بده. ولی خب ما وارد ترید نمیشیم چون بحث ما اینگولف هستش و اینجا نتونسته اینگولف بکنه. میبینید که اینگولف هم نکرد و به اون مقاومت هم نرسید و بالاتر رفت و در اینجا ما یک کندل اینگولف دیگه ای داریم. از اینجا میتونیم باهاش وارد معامله سل بشیم. بر اساس الگوهای کندلی سل دیگه ای رو داریم. تیپی رو هم من در اینجا قرار میدم، استاپ رو هم اینجا قرار میدم. البته اجازه بدید من تایم هفتگی هم نگاه بکنم. کندل جدیدی تشکیل نشده، یعنی مقاومت جدید تشکیل نشده. خب امیدوارم که تیپی ما رو بزنه و استاپمون رو نزنه. بله، این ترید ما در اینجا به استاپ خورد و این معامله رو برای ما با ضرر بستش. خب اینجا مجدد ما کندل اینگولفی رو داریم. من از اینجا مجدد وارد ترید سل میشم. تیپی رو در اینجا براش قرار میدم و استاپ رو هم اجازه بدید من این رو کوچیک‌تر بکنم که ببینم. استاپ رو هم در این نقطه جا خط مقاومتی داریم، چند پیپ بالاتر از خط مقاومت. بله، اینجا هم مجدد استاپ ما رو میزنه. منتظر الگوی بعدی میشیم. بله، اینجا هم برای ما الگوی انگولف هست. ترکیب این دوتا این رو تحت پوشش قرار داده. اینجا مجدد وارد معامله سل میشیم. تیپی رو میذاریم، استاپ رو بالاتر قرار میدیم. امروز فکر میکنم تمام معاملات ما رو قراره با استاپ ببنده و به تیپی ما نرسه. بله، اینجا هم معامله ما رو با استاپ میبنده. در روی این کندل میتونستیم وارد بشیم ولی خب موقعیتش از دست رفت. کندل بعدی در پایان روند صعودی یا اصلاح صعودی خب ترکیب این دوتا کندل با این کندل این رو انگولف میکنه. جا سل رو میزنیم. تیپی رو من در این نقطه براش قرار میدم. استاپ رو هم اینجا قرار میدم. اینجا تیپی ما رو میزنه با $21 و ادامه هم خواهد داد سمت پایین. برای اینکه ویدیو تایمش زیاد نشه یک مورد دیگه هم سعی میکنیم پیدا بکنیم.
ترکیب این دوتا کندل با این کندل بدنه این رو انگولف میکنه. قبل از این ما میتونستیم وارد ترید بشیم ولی اینجا هم وارد ترید میشیم، ایرادی نداره و تیپی رو خواهیم گذاشت. من به شخص خودم در روی معاملاتم به هیچ عنوان استاپ قرار نمیدم، ولی اصلا این رو به شما توصیه نمی کنم. فقط روش شخصی خودم رو عرض کردم خدمتتون. ببینید که اینجا زد استاپ ما رو مجدد. ترکیب این دوتا کندل این رو انگولف میکنه. مجدد ما ترید رو خواهیم داشت. من این ترید ها رو میزنم برای اینکه به شما عرض بکنم که تمام بازار سود نیستش و احتمال اشتباه برای همه وجود داره. در اینجا ما میتونستیم اگر اسکالپ کار میکنیم سود رو بگیریم و بیایم بیرون، ولی خب با معامله پیش میریم. اینجا هم استاپ ما رو میزنه در معامله. تایم هفتگی مراجعه میکنیم. ببینید که مقاومت جدیدی رو تشکیل داد برای ما در اینجا، در این نقطه. خب در اینجا ما میتونستیم باش وارد بشیم و تیپی رو هم بزنه. تیپیمون رو میزده. خب در این نقطه مجدد ما میتونستیم وارد بشیم ولی خب فرصت از دستمون رفت. میریم تا به کندل بعدی برسیم. اینجا این کندل میتونیم به عنوان انگولف در نظرش بگیریم و باهاش وارد معامله بشیم. تیپی رو هم در این قسمت قرار بدیم. ببینید که الان هم میتونیم از معامله خارج بشیم با $12. در معامله قبلی هم که به استاپ برخورد کرد میتونستیم به صورت اسکالپ اگه کار میکردیم از معامله خارج بشیم و اینکه منتظر برخورد به تیپیمون نباشیم. میایم پایین. ببینید که اسپرد هم خیلی مهم هست چون برخورد میکنه و بسته نمیشه. من اینجا استاپ رو قرار ندادم برای که دوستانی که میخوان ببینن در صورتی که استاپ رو قرار نمیدم من اینجا که بالانس حسابم بالانس خوبی باشه. وگرنه اگه دوستانی که با مبالغ پایین کار میکنن اصلا توصیه به این کار نمیکنم. ببینید تا روزها میتونه این باز باشه، ساعتها باز باشه و معامله ما بسته نشه. و این کار برای دوستانی که تازه این رو شروع کردن اشتباه هست. پس لطفاً حتما از استاپ استفاده کنید که سرمایه‌تون به خطر نیفته. اگر 10 تا معامله همزمان هم برای شما به استاپ بخوره با مدیریت سرمایه پیش برین هیچ ایرادی نداره. اون معاملات بعدی شما به تیپی برخورد بکنه شما میتونید اون ضررها رو جبران بکنید. اینجا هم انگولف خیلی زیبا داریم. اینجا هم من مجدد وارد معامله میشم. تیپی رو من در این نقطه قرار میدم و این هم مودیفای. اینجا میبینید که تیپی ما رو زد. خب اینجا هم ترکیب این دوتا چند تا کندل رو گرفته. اینجا هم من وارد معامله سل میشم. اینجا میذارم. ببینید که اینجا هم تیپی ما رو زد. من این رو ادامه میدم تا تکلیف این معاملمون روشن بشه.
اینجا ما میتونیم وارد معامله سل بعدی بشیم. تیپیمون رو در این نقطه قرار میدیم. اینجا تیپی ما رو زد. رو بر روی هفتگی میایم، میبینیم که هفته های جدید تشکیل شده و مقاومت های ما رو رد کردن. اینجا خطوط مقاومت هفته های گذشته، هفته های جدید رو رسم میکنیم. مجدد به تایم 1 ساعته برمیگردیم. اگر دقت بکنید بعد از گذشت چندین روز که برای ما سواپ هم خورده معاملمون، تازه این معامله که استاپ رو قرار نداده بودیم براش برگشت به کانال معاملمون، یعنی در جایی که ما معامله رو باز کرده بودیم. پس لطفاً استاپ لاست رو روی معاملاتتون قرار بدید که هم در زمانتون و هم در سرمایه‌تون به صورت سیف صرفه جویی بکنید. منظور از صرفه جویی این که سرمایه‌تون رو سیف نگه دارید، چون که اگر باز نباشه شما مجبورید روزها و ساعتها و حتی هفته ها منتظر بسته شدن یا تعیین تکلیف اون معامله باشید و در نهایت اون رو با ضرر خواهید بست. در اینجا ما یک انگلف کوچیکی داشتیم در این نقطه. اجازه بدید من هفتگی رو نگاه بکنم ببینم بر روی مقاومت خاصی بوده. اینجا یه مقاومت داشتیم، اینجا هم یک مقاومت داریم. این که اینجا تشکیل شده، اینجا ما وارد معامله سل میشیم و چون خط مقاومت دیگه سر راهمون هست ما تیپی رو بر روی همین خط قرار میدیم و میبینیم که به اونجا هم نرسید حتی و معامله بالا رفت. اینجا مجدد انگلفی رو داریم، تیپی رو مقاومت اینجا داریم، اینجا قرار میدیم. اینجا برای ما تیپی رو زد و مجدد هم صعود کرد. در مقاومت هفتگی میبینید که هفته ها هم مقاومت ها رو رد کرده و خطوط مقاومت جدیدی رو برای ما تشکیل داده. من عذر میخوام اگر وقت این ویدیو طولانی شد، ولی اینها رو به واقعیت بازار هست و اگر شما بخواید بر اساس این الگوها ترید بکنید باید اینها رو در جریان باشید چه اتفاقی خواهد افتاد. من اینجا سل رو میزنم. البته ناگفته نمونه دوستان حتما نظراتشون رو در مورد این ویدیو بنویسن برای من، چون که ما فقط اینجا بر اساس الگوی کندلستیک بیرش انگولفینگ داریم ترید میکنیم و بعضی شرایط دیگه رو در نظر نمیگیریم. ولی خب بالفرض مثال اگر اینجا ما فقط بخوایم بر اساس الگوی انگولفینگ ترید بکنیم باید ترید رو انجام بدیم، چون این کندل
ترکیب این کندل تونسته این چند کندل قبلش رو پوشش بده. در انتهای یک روند صعودی هم بوده طبق تعریف الگوی بیرش انگولفینگ و ما میتونستیم از ترکیب این کندل ها وارد ترید بشیم بر اساس الگوی بیرش انگولفینگ و خیلی طبیعی در تمام آموزش ها گفته شده این بازار به سمت پایین خواهد اومد. ولی خب در آموزش ها نگفته شده، این ذکر نشده، ذکر نشده که اگر شما یه خط مقاومتی پیش روتون داشتین احتیاط بیشتری بکنید بر روی این، اجازه بدید تکلیف این روشن بشه، یا اینکه اگر در یک سطح رنج بود به طور مثال در گذشته این رو داشتیم در این قسمت، اگر در روی یک سطح رنج بود شما وارد ترید نشید و بذارید تکلیفش مشخص بشه. خب اینها نکاتی هست که ما باید رعایت بکنیم، ولی ما در این آموزش فقط داریم بر اساس الگوی بیرش انگولفینگ ترید رو انجام میدیم که ببینیم اگر ما فقط بخوایم توجهمون نسبت به الگوی بیرش انگولفینگ جلب بشه و فقط بر اساس اون ترید بکنیم چه اتفاقی میفته برای ما. اینجا تیپی ما زده شد. مثلا در این قسمت این دوتا کندل باعث شدن که این دوتا کندل قبلش پوشش داده بشه، میتونستیم وارد ترید سل بشیم، از روی این کندل وارد بشیم، ولی خب چون رد شد ما وارد نمیشیم. اینجا حتی الگو برای ما تشکیل شد، این دوتا ترکیبش با این تونستیم وارد بشیم. بیشتر مد نظرمون تکلیف این الگومون هست که ببینیم به کجا خواهد رسید. من یک مقدار ویدیو رو تندتر میکنم. خب یکی از معاملات ما رو بست، یکی دیگهش که ما براش استاپ نذاشتیم باز هستش و معلوم نیست چه زمانی بسته خواهد شد و اون هم ببینید با سواب خیلی بالا و اینکه خیلی از تاریخ 24/7 و امروز 6 هستش، یعنی 24/7 2 ماه و تقریبا نزدیک 1 ماه و خورده ای این معامله ما باز بوده بدون هیچ سرانجامی و فقط ما رو در منفی نگه داشته و مارجین ما رو اشغال کرده. پس سعی بکنید که از این نوع معاملاتی که استاپ نمیذارین استفاده نکنید و حتما استاپ رو داشته باشین و ما به خاطر اینکه ایکویتیمون از بین نره مجبور میشیم این معامله رو با ضرر ببندیم و من این معامله رو با ضرر میبندم. این معامله رو فقط به خاطر این انجام دادم که دوستان بدونن استاپ نذاشتن خیلی خطرناکه و ایکویتیتون رو از بین خواهد برد و همچنین شما رو سردرگم میکنه که ببینید تکلیف اون معامله چی میشه و روی معاملات بعدیتون هم اثر خواهد گذاشت. خب امروز ما 1 2 مورد 3 مورد و 4 مورد 5 مورد 6 مورد از معاملات رو با تیپی بستیم و 1 مورد 2 مورد 3 مورد و 4 5 مورد رو هم با ضرر بستیم. البته 7 مورد رو با سود بستیم و 5 مورد رو با ضرر بستیم. در مجموع معاملات ما معاملات سوددهی بود، یعنی در مجموعش رو اگه بخوایم حساب بکنیم معاملات ما معاملات سوددهی بود. امروز ما معاملات رو از تاریخ از همینجا شروع کردیم، 7 فکر میکنم شروع کردیم اگر اشتباه نکنم. بله 1 2 مورد 3 4 5 6 7 8
8 مورد رو با سود بستیم و از اینجا 1 2 3 4 5 مورد رو هم با ضرر بستیم. البته اون معامله‌ای که استاپ نذاشتیم رو حساب نکردیم، چون اون معامله فقط به این منظور انجام شد که ببینیم استاپ نذاشتن چه بلایی بر سر معاملات ما خواهد بود. عذر میخوام از اینکه وقت ویدیو زیاد شد و اینکه امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. حتما لطفا نظراتتون رو در مورد این ویدیو برای من بنویسید، چون نظرات شما خیلی مهم هستش برای معاملات لایو. امیدوارم مورد پسندتون قرار گرفته باشه این ویدیو و کاربردی بوده باشه. تا ویدیوی بعد همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون. موفق و پیروز باشید.